درود عزیزان دل دکتر شوبیر، زنان و مردان دلیر سرزمینم. در این ویدیو میخوام در مورد ریشه اصلی تمام استرس ها و استراپاتون صحبت کنم. ریشه‌ای که اگر قطعش کنید واقعا رها خواهید شد. این ریشه اصلی چیزی نیست جز فاجعه سازی ذهنی. فاجعه سازی مسیری مستقیم به سمت استرس داشتن، مضطرب بودن، افسرده شدن و در آخر نابودی کامل زندگیتونه. فاجعه سازی ذهنی با فاجعه‌ای که در دنیای واقعی اتفاق میفته کاملا متفاوته. پس بذارید براتون فاجعه سازی رو با یک داستان کوتاه توضیح بدم. قبلش اگر عضو کانال دکتر شوبیر نیستید سابسکرایب کنید، زنگوله کنارش رو روی اول قرار بدید تا ویدیو بذارم بهتون خبر بده. اگر میخواید سابسکرایبتون نپره کامنت انگلیسی بذارید. اگر هم این ویدیو براتون مفید بود لایکش کنید. حتما این ویدیو رو تا انتها نگاه کنید که مطالبش در همه ابعاد زندگیتون تأثیر خواهد داشت. ساعت 1 شب اشکان آتوسا در حال سفر با اتومبیل در یک جاده روستایی هستند. همونطور که در اتومبیل نشسته بودن، یک دفعه صدای خیلی وحشتناکی اونها رو به شدت میترسونه. اشکان سریع میزنه کنار تا ببینه چه اتفاقی افتاده. وقتی پیاده میشه میبینه که بله، لاستیک اتومبیل ترکیده و باید بره سراغ زاپاس. در صندوق رو که باز میکنه لاستیک زاپاس و آچار رو بر میداره، اما متوجه میشه که ای وای، جک تو ماشین نیست. تلفنش رو بر میداره، زنگ میزنه به امداد خودرو که میبینه آنتن وجود نداره. میگه چه کار کنم چه کار نکنم. نگاهش میفته به نوری که در فاصله 500 متری اونها قرار داره. وقتی دقیق تر نگاه میکنه میبینه که لامپ تراس خانه‌ای روستاییه. با آتوسا مشورت میکنه و تصمیم میگیرن که آتوسا کنار ماشین منتظر بمونه و اشکان بره تا از کشاورزی که در اون خونه زندگی میکنه جک قرض بگیره. همینطور که اشکان داره به سمت خونه کشاورز حرکت میکنه شروع میکنه به تصور اینکه وقتی به اونجا رسید چه اتفاقی قراره بیفته. پیش خودش میگه که کشاورز احتمالاً الان در تخت خوابشه و وقتی بیدارش کنم کلی بد اخلاقه. اما خب چاره‌ای ندارم و تنها راه حل هم همینه. همینطور که به راه رفتن در تاریکی ادامه میده افکار دیگه‌ای به سراغش میان. خب اگر کشاورزه جک نداشته باشه چی؟ کشاورزا اکثرا اسلحه دارن، اگر بخواد روی من اسلحه بکشه چه کار کنم؟ همیشه تو مزرعه سگ‌های نگهبان هم هستن. نکنه نزدیک اونجا بشم سگه بخواد منو بگیره. نکنه کشاورزه بفهمه من و زنم بی‌دفاعیم بخواد ازمون دزدی کنه. در اینجا اشکان کم کم داره به مرحله ترس و عصبانیت وارد میشه. اون الان دیگه واقعاً باور داره که کشاورز یه آدم عصبانی و بد اخلاقه. اما هنوز به جک نیاز داره و مجبوره که بره و در خونه رو بزنه. حالا وقتی در میزنه چراغ طبقه بالا روشن میشه و در حالی که منتظر باز شدن دره توی ذهن خودش واکنش کشاورز رو دوباره تصور میکنه. یک مرد عصبانی که خیلی شاکیه که چرا این وقت شب بیدارش کردم. وقتی کشاورز میرسه به پشت در خونه رو باز میکنه و به اشکان میگه شبتون بخیر، چطوری میتونم کمکتون؟ هنوز حرف کشاورز تموم نشده اشکان خیلی سریع واکنش نشون میده. اصلا جکتو نخواستیم آقا جان. بعدش سریع در رو محکم میبنده و به سرعت از اونجا دور میشه. در این داستان اشکان به خاطر ترس از پذیرفته نشدن خودش در رو روی خودش محکم میبنده و خودش فرصت دستیابی به راه حل مورد نیاز خودش رو از دست میده. چرا؟ چون همش در تصوراتش به بدترین چیزهایی که ممکنه اتفاق بیفتن فکر میکنه. پس اینکه میگن انتظار بدترین ها رو داشته باشید تا هیچ وقت بدترین براتون اتفاق نیفته درست نیست. و فاجعه سازی ذهنی زمانیه که اتفاقی در آینده رو به عنوان یک فاجعه تصور میکنیم. یعنی تصور بدترین چیزها، یعنی یک مشکل با راه حل نسبتاً دشوار رو یک مشکل خیلی سخت و غیر قابل حل تصور کنید. تجربه نشون داده فکر کردن به بدترین ها رو دعوت میکنه. با این کار شما نه تنها فرصت هاتون رو به معنای واقعی نابود میکنید که دقیقاً همون مشکلاتی که میخواید ازشون اجتناب کنید رو دعوت میکنید بیان به سمتتون.
حالا چرا اکثر ما فاجعه سازی ذهنی داریم؟ چون ازش به عنوان عاملی برای رسیدن به خواسته هامون استفاده میکنیم. مثلا شنبه وقت مصاحبه دارید یا امتحان مهمی دارید. تا خود شنبه میشینید به این فکر میکنید که اگر این مصاحبه رو رد بشید، اگر این امتحان مهم رو بیفتید، بدبخت میشید. از مدرسه، از دانشگاه، از شغل آیندهتون میمونید و همه زندگیتون برباد میره. این روش رسیدن به خواسته ها از کجا اومده به زندگی ما؟ از پدر و مادرهای ما. چون اونها از زمان کودکی در تمامی کارهایی که نیاز دیدن ما باید انجامشون بدیم، از فاجعه سازی و ترس پراکنی استفاده کردن. به ما یاد دادن که بهترین میزان انگیزه با ترساندن به دست میاد. مثلا اگر درستو نخونی، مثل اون آقا باید بری زباله جمع کنی. اگر فلان کار رو انجام ندی، شوهر گیرت نمیاد. اگر دعا نکنی، نماز نخونی، خدا میزنه تو کمرت. اگر مشقاتو ننویسی، معلم تنبیهت میکنه و خیلی مثالهای دیگه. همه ما با این گونه فاجعه سازی ها و ترس پراکنی ها بزرگ شدیم و این شده بخش بزرگی از زندگی ما و حالا خود ما این رو به همسر، فرزندان و اطرافیانمون انتقال میدیم. چرا فاجعه سازی و استفاده از ترس برای انگیزه دادن مضره؟ زمانی که شما آینده رو تاریک، ناامید کننده و غم انگیز تصور کنید، مغز شما سروتونین و دوپامین کمتری تولید خواهد کرد و همین باعث میشه که آینده براتون غم انگیز بشه. دیگه خوشحال یا امیدوار نباشید. این روند باعث انزوا و ناتوانی میشه. تا زمانی که حتی تصور میکنید که اگر از افکارتون دور بمونید، در خطر خواهید بود. پس بهبود یافتن هم ناممکن خواهد شد. این منجر به یک چرخه کناره‌گیری از زندگی، کمبود انگیزه و در انتها افسردگی میشه. برای همین هم هستش که یک فرد مبتلا به افسردگی تصور میکنه که برای همیشه افسرده خواهد بود و هرگز امکان نداره که دوباره احساس خوشبختی در زندگیش داشته باشه. میگه اگر قرار شکست بخورم، چرا اصلاً تلاشی کنم؟ خیلی ها زمانی که میبینن کسی برای زندگی بهتر، برای آینده‌ای بهتر و برای آزادی میجنگه، تصور میکنن که امکان نداره روزهای خوب و خوش رو برای خودشون و یا کشورشون حتی ببینن و اسارت رو همیشگی میدونن و اگر از تغییر باشون صحبت کنید، جملات مأیوس کننده‌ای مثل بعید میدونم، امکان نداره و نمیشه رو خواهید شنید. فاجعه سازی همچنین باعث ایجاد اضطراب هم میشه. مغز رو وادار میکنه تا همه چیز رو پر از شکست و تهدید ببینه و حالا مغز پاسخی که به این تهدیدها میده یک واکنش واقعی برخاسته از ترسه که همین شروعی خواهد بود برای اضطراب اجتماعی و حملات پنیک. پس برای انگیزه دادن به جای استفاده از ترس، از چیزهایی که دوست دارید در زندگیتون داشته باشید استفاده کنید. تبدیل کردن آرزوهاتون به واقعیت. با تصور خوشبختی خودتون به اطرافیانتون به خودتون انگیزه بدید. مثلا به جای اینکه بگید باید برم دانشگاه تا بدبخت نشم، بگید من دانشگاه رفتن رو انتخاب میکنم تا در آینده زندگی بهتری داشته باشم و بتوانم به آنهایی که دوستشان دارم کمک کنم. پس هدف بزرگی که دوستش دارید رو انتخاب کن، اون هدف بزرگ رو به هدفهای کوچک تجزیه کن و با ذهن و تلاش یکی یکی اون اهداف کوچک رو پشت سر بذار تا به هدف بزرگتر اصلیت نزدیکتر و نزدیکتر بشی. اگر شما جزو کسانی هستید که همش به خودتون میگید چرا من انقدر احمقم، چرا من انقدر خنگم، چرا من انقدر دیر یاد میگیرم، چرا من انقدر دست و پا چلفتیم، شما باید بدونید که فکر کردن به اینها و به زبان آوردنشون خیلی خیلی مضره. چرا که در اصل شما دست و پا چلفتی نیستید، شما به هیچ عنوان خنگ نیستید، ناتوان نیستید، احمق نیستید. شما فقط دارید کاری رو انجام میدید که برای شما نیست، با توانایی‌های شما سازگار نیست، در مکانی هستید که جایگاه شما نیست. برای همین باید تغییر ایجاد کنید. باید استعداد خودتون رو بفهمید. ببینید چی بوده که آخرین بار انجام شما رو خوشحال کرده. از لحظه لحظهش لذت بردید. همون رو دنبال کنید. حتی اگر از دید بقیه بیهوده باشه، حتی اگر به شما بگن وقت تلف کردنه. عزیزان دلم، شما فقط یک بار زندگی میکنید. باید حق انتخاب داشته باشید. به کلاس آموزشی که دوست دارید برید.
مثلا اگر پزشکی دوست دارید دنبال پزشکی برید، اما اینطور نباشه که موسیقی دوست داشته باشید ولی مجبوری برید پزشکی بخونید. حق انتخاب برای خودتون قائل باشید. جوری که میپسندید لباس بپوشید. مدل مویی که دوست دارید داشته باشید. اگر رنگ قرمز دوست دارید ولی از نگاه جامعه میترسید نرید مشکی بخرید. زندگی کنید. دونه دونه اینها زندگی رو تشکیل میدن. چرا که بهترین خاطره در ذهن موفق ترین فرد در جهان رقصیدن و آواز خوندن در نیمه های شب تو خیابون بوده. این یعنی یک عمل ساده که واقعاً خوشحالتون میکنه میتونه به یکی از بهترین خاطره های تمام عمرتون تبدیل بشه، حتی اگر همه چیز داشته باشید. حالا چگونه به فاجعه سازی پایان بدیم؟ شماره 1. دانستن زمان شروع فاجعه سازی ذهنی. معمولاً افکاری که با اصلاً هیچ وقت وحشتناک، شکست خوردن، خراب شدن، رد شدن، اخراج شدن همراهه. همچنین اغراق زیادی هم وجود خواهد داشت. شماره 2. این افکار رو به چالش بکشید. چطوری؟ اینطوری که به آرامی اونها رو زیر سوال ببرید. به خودتون بگید تصور یک اتفاق بد در آینده به معنی درست بودن و حقیقی بودن اون اتفاق نیست. شماره 3. اون افکار رو با چیزی مفیدتر و منطقی‌تر جایگزین کنید. چطوری؟ اینطوری که به خودتون بگید حتی اگر اتفاق بدی بیفته ازش درس خواهم گرفت. پایان دنیا که نیست. اگر اشتباهی انجام میدید به جای اینکه بگید من چقدر احمقم، اشتباه بدی کردم، شاید اخراجم کنن، به خودتون بگید که هر کس میتونه اشتباه کنه. من هم انسانم، تلاش میکنم این اشتباه رو برطرف کنم. اگر نیاز به کمک داشته باشم از کسی کمک میگیرم. هیچ کس من رو به خاطر یکی دوتا اشتباه اخراج نخواهد کرد. و من هم از این اشتباه آموختم که دیگه از این مسیر به سمت هدف حرکت نکنم. خیلی لطف میکنید اگر این ویدیو رو برای دوستان و عزیزانتون ارسال کنید تا دست به دست هم بدیم و آگاه سازی کنیم. همینطور که میبینید ویدیوهای دیگه هم هستن که میتونید به سادگی یک کلیک از مطالبشون بهره مند بشید. دوستتون دارم. مراقب هم دیگه باشید. ویدیو بعدی میبینمتون.